سلام. سرفه یکی از شکایات متداول بیماران در مطب پزشکان هست و خیلی ها رو گرفتار میکنه. در حالت طبیعی و معمول خودش یک سیستم یا یک روش دفاعی بدن ما برای پاکیزه نگه داشتن یا پاک نگه داشتن راه‌های هواییه، ولی وقتی که طولانی میشه ما رو کلافه میکنه و به فکر درمان میندازه. اگر میخواین در مورد سرفه بیشتر بدونید لطفاً در این ویدیو با من همراه باشید. سرفه مکانیزم یا روش طبیعی بدن ما هست برای اینی که راه‌های هوایی پاک بمونن. وقتی وارد جایی میشیم که گرد و غبار هست، دود هست یا آب و غذایی که داریم میخوریم اگر که وارد مجاری هوایی ما بشه، با سرفه کردن ما تلاش میکنیم که این مواد خارجی رو بیرون برونیم و بتونیم مسیر تنفسیمون رو پاک نگه داریم. مشکل از اونجا شروع میشه که این سرفه ها به صورت طولانی ادامه پیدا بکنه و مانع از فعالیت عادی ما بشه یا زندگی رو بر ما تنگ بکنه. بعد از این سرفه های طبیعی و عادی به نوعی میرسیم که مربوط به بیماری های متداول هست، مثل سرماخوردگی، مثل آنفولانزا، مثل التهاب راه های هوایی یا برونشیت حاد. در این حالت سرفه هم به عنوان یک عارضه دیده میشه، با استراحت، با درمان و به تدریج سرفه هم کاهش پیدا میکنه و تمام میشه. اگر سرفه در طول 3 هفته تموم بشه بهش میگن حاد. اگر که از 3 هفته تا 8 هفته طول بکشه حالت نیمه حاد هست. اونم وقتی که فرضاً کسی ممکنه دچار عفونت ریه شده باشه و داره درمان میکنه، درمان یه مقداری به طول میانجامه، بنابراین زمان سرفه هم از 3 هفته تا 8 هفته طولانی تر میشه. اما اگر از 8 هفته یا 2 ماه بیشتر شد ما وارد حوزه یا تعریف سرفه مزمن شدیم. خب اگر کسی سرفهش بیش از 2 ماه شد چه بکنه؟ در این حالت ما باید بدونیم که سرفه در واقع واکنش یا اثر یک چیز دیگر است، یک بیماری مزمن دیگر. فرضاً یک نفری که برگشت اسید معده داشته باشه، تا زمانی که این اسید هست سرفه هم هست. پس ما نمیتونیم سرفه رو به تنهایی درمان بکنیم بدون اینی که ببینیم چرا این اتفاق افتاده، چرا داریم سرفه میکنیم. گاهی التهاب مجاری هوایی برونشیت خودش مزمن میشه و وقتی اون برونشیت مزمن هست سرفه هم به تبعش مزمنه، ادامه پیدا میکنه. کسی که آسم داره و حساسیت راه‌های هوایی درش مطرح هست و همچنین تا وقتی که این آسم بهبود پیدا نکنه یا تخفیف پیدا نکنه سرفه هم همراهش هست. اگر کسی مثلا حیوان خانگی داره و به پشم و موی اون حیوان حساسیت داشته باشه، تا زمانی که با اون حیوان در تماس هست سرفه هم ادامه داره. پس اگر ما دیدیم 2 ماه شد سرفه‌مون خوب نشد، باید بریم دنبال علت بگردیم. وقتی که اون علت رو درمان کردیم سرفه هم به تبع اون خوب میشه. ولی اینجا ما 2 حالت دیگه داریم. یکی اینی که خود بیماری خوب میشه ولی سرفه همچنان ادامه پیدا میکنه، که یه مورد خیلی مشخصش در بیمارانی اتفاق افتاده که کرونا یا کووید 19 داشتن. مواردی بوده که چند هفته تا چند ماه، 6 ماه فرد همچنان سرفه میکرده گرچه اون بیماری اولیه کاملا بهبود پیدا کرده. و مواردی هم هستش که باز شبیه به کرونا اون مشکل زمینی حل میشه اما سرفه ادامه داره. بعضی وقتا هم حتی علتی براش پیدا نمیشه، یعنی همون چیزهایی که ممکنه یا بیماری هایی که ممکنه سرفه رو ایجاد بکنن بررسی میشن، شخص اونا رو نداره، با این حال سرفه میکنه. به این میگن سرفه مقاوم به درمان. اونا رو باید چیکار کرد؟ در این موارد پزشکان تلاش میکنن که علامت درمانی بکنن، کاری بکنن که حساسیت این اعصاب مسیرهای هوایی کاهش پیدا بکنه، داروهایی بدن که این حساسیت رو کم بکنه، حتی
گفتار درمانی در بعضی موارد میتونه مفید باشه تا شخص آموزش ببینه چه شکلی نفس بکشه، چه شکلی صحبت بکنه که این تحریک ها کمتر بشن. پس در موارد مقاوم به درمان باید تلاش کرد این حساسیت رو آورد پایین یا اقداماتی کرد که منجر به تحریک سرفه نشه. مثلا ما چیکار میتونیم بکنیم که تحریک نکنیم یا زمینه رو ایجاد نکنیم؟ واکسن آنفولانزا بزنیم، واکسن کرونا بزنیم، پیش کسی که مریضه نریم، اگر مواجه شدیم مثلا دستمون رو بشوریم، دستمون رو به صورتمون نذاریم تا خودمون رو در معرض بیماری قرار ندیم. اگر کسی هستیم که خیلی راحت دچار سرفه میشیم و این سرفه ها طولانی میشه. جدای از اینها راههایی هستش که یا داروهایی هستن که میتونن سرفه رو تخفیف بدن. حالا ضمن درمانی که ما داریم میکنیم، چه برای سرفه های حاد، چه برای سرفه هایی که مزمن هستن و چه مقاوم به درمان، بتونیم اونها رو این مقدار تسکین بدیم. اگر داروخانه بریم میبینین انواعی از داروهای سرفه هست. البته در منابع گفته شده که عسل میتونه شاید حتی به اندازه همون داروها مفید باشه. اون آب نبات هایی که برای سرفه داده میشه اونا هم برای خنک کردن و تسکین مسیر گلو مناسب هست. توی داروهای سنتی ما هم بعضی جوشونده ها مثل آویشن وجود داره که تحقیقاتی درش انجام شده و اثرش روی سرفه مثبت بوده. حتی یه نمونه من اینجا دارم، بهش گفته میشه شکر تیغال که اونم با نظر متخصص طب سنتی ممکنه که شما بتونید مصرف کنید و کمک بکنید. توی این مورد من مقاله‌ای پیدا نکردم، ولی خب شاید متخصصین طب سنتی روش کار کرده باشن. ولی همون جوشونده های داغ، چایی داغ همراه با عسل میتونه کمک بکنه به تسکین سرفه. یه نکته هم بگم که نباید به کودکان زیر 6 سال داروی سرفه بدون مشورت با پزشک داد. چه وقت باید به پزشک مراجعه بکنیم؟ اینی که کلا اگر احساس بیماری کردیم بریم پزشک خوبه، ولی بعضی وقت هستش که این تأکید برش وجود داره که حتما بریم. اگر بیماری زمینه‌ای داریم، یعنی کسی بیماری زمینه‌ای داره، سرفه هم پیدا کرده، اونجا لازمه که با پزشک خودش مشورت بکنه آیا اقدام خاصی لازمه انجام بدم یا نه. حالا چه کودکان چه بزرگسالان. اگر یکی از این علامت‌ها همراه سرفه بود، باز هم نباید منتظر موند که بگیم شاید خودش خوب بشه. اگر که با صدای سینه، خسخس سینه مواجه شدیم، اگر که با لرز مواجه شدیم، یعنی کسی دچار لرز شد، اگر تب بیش از 38.5 داشتیم یا تب 1-2 روز بیشتر ادامه پیدا کرد و اگر که خلط همراه سرفه بود، خلط رنگی به خصوص سبز و زرد و خلط خونی، اینها نشانه هایی هستش که ما نباید صبر کنیم تا ببینیم سرفه خودش خوب میشه یا نه. ممکنه ریه عفونتی داشته باشه که با صبر کردن بیشتر بشه و درمان رو سخت‌تر بکنه. برای همین حتما به پزشک مراجعه بکنید. مواردی هم هستش که سرفه رو میکنه یک اورژانس پزشکی. اگر که احساس خفگی به شخص دست داد، نفس کشیدن مشکل شد، درد شدید قفسه سینه پیدا شد، همراه سرفه خون زیادی از بدن یا ریه‌ها خارج شد، اینا دیگه نباید منتظر دیدن پزشک شد، باید بلافاصله به اولین مرکز درمانی مراجعه کرد. پس به صورت خلاصه اگر که شما سرفه‌ای دارین که مزمن شده، از 8 هفته بیشتر طول کشیده، در درجه اول حتما به پزشک مراجعه بکنید، ببینید که چه بیماری زمینه‌ای باعث شده که سرفه شما طولانی بشه. آیا برگشت اسید معده دارین؟ آیا حساسیت به چیزی دارین؟ آیا بیماری دیگری وجود داره؟ و اگر که مطمئن شدین بیماری وجود نداره یا درمان شده و همچنان سرفه ادامه داره، میتونید از پزشک بخواید دارویی به شما بده که این حساسیت راه‌های هوایی رو کاهش بده. ضمناً همین درمان‌های خانگی و دم دستی مثل عسل، مثل جوشانده‌های داغی که عسل توشون هست،
اینا میتونه تخفیف بده و ممکنه برای شما اثر خیلی مثبتی داشته باشه، به صورتی که دیگه مشکل رو حل بکنید. تا ویدیو بعدی، خدا.